سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام بهتون بگم چه کاری انجام بدین که در ریدینگ آزمون آیلتس نمره 9 بگیرین. توی این ویدیو تکنیک های ساده ای رو از ریدینگ آیلتس بهتون آموزش میدم که نمره 9 رو به راحتی بگیرین. ببینید بچه ها، شما توی ریدینگ آزمون آیلتس 3 تا سکشن دارین. این 3 تا سکشن همونایی که روبروتون دارین میبینین، سکشن 1، سکشن 2 و سکشن 3. همونطور که دارین میبینین این 3 تا سکشن هر کدوم ترکیبی از سوالات داخل اونهاست. اینکه چه ترکیبی از سوالات قراره توی آزمون آیلتسی که شما شرکت میکنین بیان متفاوته. من اینجا یه سری نمونه براتون نوشتم، ولی به هر حال 10 تا 11 تا تسک متفاوت داریم که شما باید همه اونا رو بلد باشین. این 10 تا 11 تا تسک متفاوت هم توی لینک همین ویدیویی که این بالا میذارم هست و توضیح دادم، برین اونو ببینین. همه تسکا رو اونجا آموزش دادم و یاد بگیرین. خب اینی که روبروتون میبینین، سکشن 1 اگه نگاه کنین نوشته true false not given و matching information. سکشن 2 نوشته sentence completion و matching heading. سکشن 3 نوشته matching statement, multiple choice و summary completion. ببینید بچه ها، همیشه به این صورته که توی ریدینگ آزمون آیلتس سکشن 1 از همه ساده تره، سکشن 2 یکم سخت تره و سکشن 3 از همه سخت تره. حالا ما میخوایم چه تکنیک هایی رو بگیم؟ میخوایم تکنیک هایی رو بگیم که شما مطمئن باشین با بکارگیری اونها توی ریدینگ آزمون آیلتس نمره 9 میگیرین. اما این تکنیک ها چه تکنیک هایی هستن؟ بچه‌ها فرض بکنید شما این ترکیب سوالات رو توی آزمون آیلتس میبینید و فرض کنید شما به همه سوالات درست جواب میدین به جز true false not given. خب الان وقتی ما به true false not given اشتباه جواب میدیم باید چی کار بکنیم؟ اول اینکه نگاه کنید true false not given توی سکشن 1 یعنی چی؟ یعنی جزو سوالاتیه که از همه ساده تره. زمانی که ما همه سوالات رو درست جواب دادیم و فقط true false not given از سکشن 1 رو اشتباه جواب دادیم، باید بیایم چیکار کنیم؟ باید بیایم روی تکنیک ها و ترفندهایی که باعث میشه true false not given رو درست جواب بدیم تمرکز کنیم. یعنی شما اگه دارین خودتون رو برای آزمون آیلتس آماده میکنین و دارین تست میزنین، تست های کمبریج رو میزنین، میبینین true false not given ها رو دارین اشتباه میزنین، زمانی که میخواین به خودتون فیدبک بدین نباید برین اونایی که درست زدین رو به دنبال تکنیک ها و ترفندهاش باشین. باید برین به دنبال تکنیک ها و ترفندهایی برای اون سوالاتی که اشتباه جواب دادین. مثلا اگر true false not given رو اشتباه جواب دادین، باید برین به دنبال تکنیک های ریدینگ آیلتس توی true false not given. پس اولین تکنیک ریدینگ آیلتس که اینجا یاد میگیریم اینه که شما زمانی که تست های کمبریج رو میزنید نگاه کنید ببینید کدوم تسک رو مشکل دارین و برین اون تکنیک های مربوط به اون تسک رو پیدا بکنید و انقدر از اون مدل تسک تست بزنین تا مشکلتون برطرف بشه. به عبارت دیگه یکی از تکنیک های ریدینگ آیلتس اینه که روی نقاط ضعفتون فوکوس کنید، نه روی نقاط مثبتتون. روی نقاط ضعفتون باید فوکوس بکنید، یعنی ببینید کجا رو اشتباه میزنید، برین همونا تکنیک های مربوط به اون تسک رو یاد بگیرید. خب یه سناریوی دیگه بذار بهتون بگم. فرض کنید شما تمام سوالات سکشن 1 و سکشن 2 رو درست جواب دادین، اما سوالات سکشن 3 رو اشتباه کردین. بچه‌ها زمانی که سوالات سکشن 3 رو اشتباه کردین، با توجه به اینکه تسک هایی که توی سکشن 3 هستن سخت ترین سوالات و سخت ترین تسک ها هستن، اون موقع است که شما باید بدونید شما هم توی
لغات مشکل دارین، یعنی لغات کمی بلدین و هم توی تکنیک های ریدینگ آیلتس مشکل دارین. چرا؟ چون توی سکشن 3 اشتباه کردین. بچه توی سکشن 3 کلمات بسیار سخت‌تری استفاده میشه و متون نیاز به اسکن و اسکیمینگ بیشتری نیاز داره. بنابراین اگر شما توی سکشن 3 اشتباه میکنین، باید برای تقویت سکشن 3 تون برین یکی لغاتتون رو تقویت بکنین، یکی مهارت‌های ریدینگتون رو تقویت بکنین که مشکلتون برطرف بشه. اما یه مشکل دیگه ای که بچه‌ها دارن مشکل تایمینگ دارن. یعنی میگن ما زمان رو از دست میدیم، سکشن 1 رو جواب میدیم، سکشن 2 رو جواب میدیم، به همین خاطر نمیتونیم سکشن 3 رو جواب بدیم که زمان رو از دست میدیم، زمان تموم میشه. برای حل مشکل زمان، شما زمانی که دارین تستای کمبریج رو توی خونه میزنین، اول از همه باید 90 دقیقه به خودتون فرصت بدین. اگر دیدین کل سوالات رو دارین درست جواب میدین توی 90 دقیقه، بعد برای تست بعد 90 دقیقه رو تبدیل به 80 دقیقه بکنین. برای تست بعد تبدیل به 70 دقیقه بکنین و به همین ترتیب مشکل زمانتون رو حل بکنین. پس اینم یکی از مشکلاتی که شما دارین که توی خونه باید حلش بکنین، نه سر آزمون آیلتس. یه سناریوی دیگه که میخوام بهتون بگم اینه که بعضی وقتا شما توی سنتنس کامپلیشن که الان میبینین توی سکشن 2 و یا سامری کامپلیشن که الان میبینین توی سکشن 3 مشکل دارین. بچه چه زمانی توی سنتنس کامپلیشن و سامری کامپلیشن مشکل دارین؟ اکثر اوقات شما جواب درست رو پیدا میکنین، مینویسین ولی اشتباه گرفته میشه. چرا؟ بچه توی سنتنس کامپلیشن و سامری کامپلیشن چون باید کلمه رو بنویسین، به احتمال زیاد شما اسپلینگش رو دارین اشتباه مینویسین. یعنی همچین دانش آموزی نیاز به تقویت وکابیولری و مهارت‌های ریدینگ نداره، فقط باید روی اسپلینگ کار بکنه. اگر شما توی سنتنس کامپلیشن و سامری کامپلیشن کلمه رو پیدا میکنید اما اشتباه، شما باید روی اسپلینگ کار بکنید. پس اینم یکی دیگر از مشکلاتی که شما دارین. اما حالت آخر، اگه دانش آموزی توی مچینگ اینفورمیشن که الان توی سکشن 1 و توی مچینگ هدینگ که توی سکشن 2 و توی مچینگ استیتمنت که توی سکشن 3 مشکل داره، این به این معناست که نقطه ضعف این دانش آموز توی مچینگ هاست و یکی از راه‌های تقویت مچینگ ها اسکنینگه. شما باید اسکنتون رو تقویت بکنید. با استفاده از اسکن باید لوکیت بکنید که اون لوکیت کنید جواب درست کجاست، محل جواب درست رو پیدا بکنید. همچین دانش آموزی که توی مچینگ ها مشکل داره باید مهارت اسکنش رو تقویت بکنه. بچه‌ها من همه حالاتی که یه دانش آموز میتونه توی آزمون ریدینگ آیلتس به مشکل بخوره رو براتون بررسی کردم و در کل چیزی که به صورت خلاصه و نتیجه گیری میتونم بهتون بگم اینه که شما زمانی که توی خونه تست های کمبریج رو میزنید، روی غلط ها و سوال های غلطتون بچه‌ها فوکوس بکنید، روی سوال های درست فوکوس نکنید. برین سوال های غلط رو، استراتژی ها و تکنیک ها و ترفند هایی که برای اون سوالات غلط بلد نبودین رو پیدا بکنین. اگه مشکلتون لغت حفظ بکنین، اونایی رو که درست زدین کنار بذارین. دیگه به دنبال پیدا کردن تکنیک و راه حل برای سوالهای درست نباشین، به دنبال راه حل برای سوالهای غلطتون باشین. بچه اگر سوالی دارین توی همین ویدیو کامنت بکنین. پیج اینستاگرام رو هم توی دیسکریپشن لینکش رو گذاشتم، فالو بکنین، ویدیو رو لایک بکنین و با من در تماس باشین.